کی هستی؟ نخواد تو باشی. خدا شما را خوش پیر گرداند. نه، این حقیقت نیست. من تو رو دوست می‌دارم. تو رو از وقت اول دیدنم دوست می‌دارم زهرا. از اون دمی که مفتونی اون چشمان کبودی تو شده بودن، از اون دمی که زهرا چرا اینقدر برای من خواطر میشوی؟
التماس نرم. تو رو دوست می‌دارم. تو چی گفتی؟ تو رو دوست می‌دارم گفتم. تو رو بسیار دوست می‌دارم. اگر خواهی من به همه میگویم. فقط خواهش میکنم نره. تو رو بسیار دوست می‌دارم. کی هستی تو؟ تو در نزد قبر زهرا چیکار میکنی؟ ای وای، این زینب است. از تو پرسیده ایستادم که هستی تو؟ این دختر اینجا چیکار میکند؟ اگر چهره‌ام را ببیند از کی بودنم شبهه میکند. توکل نمیکنم. باز میآیم جانم. ایستا. از این دختر نجات نیافتم. ایستا. با تو گفتم ایستا. تو کی هستی؟ در سر قبر زهرا چیکار میکنی؟ ای بلا زند، او دردی سرم شده است. پشه خیره. کجا شدو؟ ایستا گفتم با تو. با فکرم خلاص شدم. زاغسیو؟ او زاغسیو را از کجا میشناسد؟ جیها گفته ایستادم هر نفری که نقاب پوشد زاغسیو میشود. خوب، ولی کی هست این آدم؟ تو کی هستی؟ چرا در بالای قبر زهرا بودی؟ چرا مثل کلاس نقاب زاغسیو پوشیده ای؟ از پسی چی هستی؟ ایستا، با سوالهایم جواب بده.
جین زند. کی باشد این آدم؟ اون آدمی پست رو میکشم. او چه خیلی جرأت کرد. از تو دیده من خودم بسیارتر میخواهم او را کشم، ولی گروه را زنده میخواهد. باز یکان خطای نکنی. گفته های گروه را چی کار کنم؟ برای من تو مهم هستی. این خیلی باشد گفتم را بکن. قهرمان را به من واگذار. اگر خواهی قهرمان باش، اگر خواهی کیلس، دوست داشتم را ضرر رسانیدی، تو را میکشم. آن دختری دردی سر در همه جا روبرویم میبراید، در همه جا. انگشتری نیست. کجا شده باشده؟ دیوانه میشوم. انگشتری نیست. در قبرستان افتاندم چی؟ از پشت آن بیشرم. زهرا، زیا، اکنون باید به این خاتمه دهیم. مانع تو نشدم، ولی خودت را به خطر می اندازی. گذشته‌ات را فراموش کن. در پیشت آینده نوی هست. از آنجا دور شو و برای خودت زندگی نو بساز. برای من آینده نیست. زندگی نو نیست. تنها خاطره های گذشته مانده است و خلاص. و انتقام. پروای من رو نکنید. کجا باشد؟ همه خانه را تگورو کردم ولی انگشترین را پیدا نکردم. چیکار کنم دیگر؟ همش از پشت آن بیشرم. همش. همکار چوبانه خوردی؟ از کجا؟ نه نخوردم. به خانه ما بیا. آخر هر سحر همان جایم. شرمنده میشم همکار. میدونی که پدر من یک رو است. خانه را از دستت میگیرد. کنی تیز بیا، منتظر میشویم.
ای بدبخت مطرح نگفتیم که این محله هوی بخه در جاکو دیگه تو نخه ما که گفت زدم مرا نگاه که حیوان فهمیدی پدناله بر رئیست بگو که من موقع وای مکنه. چی گفته ایستاده شما؟ با طرفی که واهمه دارید. جورا من دوم خودا کردم. اکا جان نغزین سوزین تینجین بردم اکین فرزندو خونه همه طرفه تینجه اکسی میفوره اکا دوله میگیری چی میگیری گرفتن گیر اکا جان اینجا محله خطه چیگه پس اینجا ها؟ آه شوکت چی شد شوکتی ترسانچک؟ کمی پیش واهمه داشتی کو؟ اکا استغفرالله یک بار همین روی نورانی مرا نگاه کن نخواد من واهمه کنم اکا جان خاموش باش با پایت یک تیر میپرانم تو که عقلت بسرت آید. اکا به خدا التماس اکا جانی خیلی نکو در نامت مرم اکا به خدا تو فکر من کد دین خریدم کد 250 مجدادگی نیست اکا در نامت مرم اینا پراندی ها پوچه من چلاق شد همین چی فایده میگیری اکا التماس اگر یکون زمینه پمینه داشته باشی بیا برا موقع چابک پابک کنم این فایده میشه و تینا کمیسر مراد ای شوکت یک بار سرت را در بلا نگذار سرت را یک بار در بلا نگذار اکای مراد چی وای ما داری؟ بچه هم کاری همین مرده که من خودم حل میکنم چی دخالت میکنی؟ خاموش باش حل میکرده است تو در این حیات چی رو حل کرده ای؟ اکای مراد مرا گوش کنید همین گپویی که شما گفتیستین در این محله عیبه به خدا اکا گوش کن شوکت با سرت بلا نخر اگر با سرت بلا هم آمد به من زنگ نزن به همین را من رقمای تر ندارم حیوان به من زنگ نزن رنگی کلتکیلس گبزا توبه شوکت کارهای بیمعنی نکن با چنین کارت سر در بلا میماند اگر به بلا هم گرفتار شدی مرا زنگ نزن فهمیدی؟ آنها کمیسر گپوی برادری مرا گفتی؟ توبه استغفرالله اینها رو در کدام طرف گذارم؟ این کاردها رو این خیلی گذارید راست برابر فهمیدم عزیز یک دقیقه این مربای چی است؟ مربای آلوچگی است خانم. لطفاً از این پس با دقت‌تر باشید در نزد خانم زینب مربای آلوچه نگذارید الرژی دارد بعداً چشمانش ورم میکند. فهمیدم خانم. فراموش نکنید همه آن عطرهایی که در نزد آینه هستن گیرید باز بوی کشیده درد سر نشود. میلش خانم میگیرم. های چه خیلی دختری عجیب بوده است آدم عطر بوی کشد از هوش میرفته است برعکس به هوش میآید. بله به هوش میآید. باز دیگر چیزها هم هست. باز چی هست؟ زینب شنلی از مربای آلوچگی الرژی دارد اگر بوی عطر به مشامش رسد از هوش میرود او بازی رو نمیتواند از شکلات نفرت دارد از بلندی میترسد فیلم های عاشقی رو دوست میدارد. زینب ما از هم دیگر اینقدر فرق داشتیم چرا مربای آلوچگی رو دوست نمیداری؟ اهل خانواده زینب رو خوب میشناسند باید با دقت باشم. زمانی منم فیلم های عشقی رو دوست می داشتم. ایستد در این میز چیزی نمی رسد. شیری مرغ؟ حالا هم نفهمیدید؟ سلطانم در کجاست؟ مادرم خودش را کمی ناراحت حس میکند. چی؟ دیرتر صبحانه میکند. با سلطانم چی شد؟ چیزی مهمی نیست نوش جانتان بود. دیر شب
یک بار خیسر رفتی ما را حیران کردی. یگان مشکلی باشد گپ زن. معلوم شود که بسیار یک مسئله شخصی بود. یک بار علامت کرده بپرسیش خیسر رفتی. آیا این دختر همسر آینده است؟ با او دردی دل کن. ببین بسیار غمگین است. همسر آینده؟ خدا نشان ندهد. معلوم است که بسیار غمگین شده است. تمام شب از تو پرسید آخه؟ البته که پرسیده است. دیشب در قبرستان از پسم دوید بشه. و جناب اعظمی، دیشب تعجیلا یک کارم برآمد، باید زود میرفتم. یک بار خسته رفتم، بخشش میپرسم. تمام پسرم تمام. علامهای دلت که بیدار شد میتوانی به همسر آینده‌ات آنها را حل و فصل کنی. من هم بسیار فهمیدن میخوام. نازیه جان، همون مربای اولوچگی رو به من نمیدهی؟ بده. ملیس، زینب اگر از مربای اولچگی الرژی نداشت؟ بسیار مربای بولذت بود است. خیلی وقت شده بود که این خیلی مربای بولذت نخورده بودم. زینب چیکار کرده ایستادی تو؟ نباید این را خوری کنی، از دهانت برار. تو الرژی داری، کنی آن را برار. فراموش کردم. زینب سودستی ملیس در پوشش تب کن. کمیسر برو. چی ایستاده ای؟ و همسرت یاری رسان. آخر هیچ چیز نمیشود جناب اعظمی. چی کار کنم جناب اعظمی؟ سلفا زده ایستاده است. سلفا. آش شود. کنه آب بنوش. بگیر نوش. ملیس، وقتی که زینب الرژی شود با او چی میشود؟ چی میشود؟ آخر چشم رویش ورم میکند. من مخصوص دوره دارم. دورو. یا خدایا چه خیل شد که تو فراموش کردی؟ آن اسپرین نیست مگر؟ این بسیار دوروی خوب است ملیس. در حال الرژی رو برطرف میکند. شد ورم نکردی همی خیلی؟ نه خوبم. این انگشترینی زهرا است. زیا نوشته شده است. خانم زینبی رو از کجا پیدا کردی؟ وای، من همین رو به شما نقل کردن میخواستم. در قبرستان یافتم. چی؟ در قبرستان؟ دزدی افلاس انگشترین را دزدیده است. بله، من دیشب به مزار زهرا زیارت رفته بودم. در سر قبر یک آدم رو دیدم. یک آدم رو؟ بله. بله، انا همان است. کلت کلاس است تو. آن کلت کلاسی بدبخت بسیار فریبگر بود. پدر جان بسیار ترسیدم. نترس. پدرت اینجا هست. پدرت را محافظت میکند. آن کلت کلاسی بیناموس میدانی از من بسیار سخت میترسد. از تو چرا میترسیدم؟ دیوانه. به این هم با کلاس یکی صبینو تمام داشتیم. اژدهای سرخ رو او به سرمون بلا کرد. اگر باید به او نشون میدیم پدر. انا همینجا هستم کمال. چیکار میکنی؟ بکردیه. خاموش باش. در اصل آن اژدهای سرخ را به سرمان تو آوردی. تو مصیبت کردی. آخر پدر من چیکار کردم؟ جناب اعظمی با او سر و کار نگیرید. ارزنده نیست. بخشش؟ ما با هم شناس هستیم؟ همدیگر رو نمیشناسیم. من تو رو بار یکم است که میبینم. تو چی خیل من رو نمیشناسی؟ مجبور نیستم که تو رو شناسم. من با تو صحبت نکرده بودم مادر. خوب پدر. بس است آخر. ما میخوایم که یک چیزی مهم رو فهمیم. کلتکل زنده است یا مرده؟ خانم زینب، شما روی آدم رو دیدید یا نه؟ این به شرم رویم رو دیده است و پنهان میکند چی؟ خانم زینب، کمیسر زباید سوال داد. چهره آن آدم را دیدید یا ندیدید؟ کمیسری بی شرم، اگر چهرهش رو میدیدم به تو میگفتم. اگر متاسفانه ندیدم. یعنی قبرستان بسیار تاریک بود.
من از پسی او رفتم ولی او گریخت. بعدا نقاب رو به سرش کشید. به فکرم وقتی که میدوید به 90 رسیده این انگشترین را افزونیده است. بس است. این همان کتک است که ارواحش به قبرستان آمده است. مزار زهرا را ارواحش پاسبانی میکند. دیوانه خودت به دست بگیر. آخر کتکل از گفته ایستادم. نمیفهمی تو؟ این مرد کس که جون بدونه که کتکل است. میدونه جناب زبید، یعنی 2 سال پس انگشترین زهرا پیدا می شود. غیر از کلاس دیگر هیچ کس شده نمیتواند. خانم میلیس میفهمم، اما این دلیل کافی نیست. شاید انگشترین رو نفر دیگری گرفته باشد. دیگر کس در آرامگاه زهرا چیکار میکند؟ باید در حال انگشترینم را بگیرم. یا الله کمکم کن. خدایا من باید با سنم صحبت کنم. یاریم کن خدای مهربان. پسرم در خونه شما زنگوله نیست؟ چرا تک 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 در رو میکوبی؟ مادر جان روزتون بخیر. مادر جان؟ آها خدا شفای دهد. به فکرم تو در خوردی از بالای بام افتادی. چه خیل مادر؟ خاله جان باید با سنم صحبت کنم. چی صحبت کردن میخوای با سنم؟ مخفی است. مخفی؟ پش پش چه خیل مخفی؟ به این هم دخترم از پشت تو بیمار شده است. چی؟ سنمی من بیمار شده است؟ حاضر از هوش میروم. پسرم باز به تو میگویم نمیفهمی تو. بله بیمار شده است. از پشت تو شده برختی خواب افتیده است. خاله جان من باید در حال سنم رو بینم. نمیشود. لطفاً سنم به من احتیاج دارد. وجودش ناراحت شده است. یک طرف است وجودش ناراحت بوده است. من تولد کردم نمیدونم. تو از کجا میدونی؟ اجازت نمیدهم. اوه هجری اوه. از پشت تو شده برختی خواب افتیدم. احوالم رو ببین. سنم جانم چی شده از با تو؟ باز میپرسده؟ رو از اینجا تو رو دیدن نمیخواهم. خدای این رو ببین. تو حجره خوابی دخترم اومده است. پسرم تو گپ رو نمیفهمی مگر؟ دخترم از تو هیچ خوشش نمیآید. کنی رفتیم پسرم رفتیم با بیرون. خاله جان یک لحظه اجازه دهید باید با سنم صحبت کنم. سنم مایده چم چرا با خودت جبر میکنی؟ آخر من تو رو دوست میدارم. تو رو با تو باور نمیکنم اجری. تو با نزد آن گهواره بخشد رو فهمیدی؟ ای رنگی دیوانه ها گپ نزن. من تو رو دوست میدارم. کدام گهواره بخش؟ با تو باور نمیکنم. برای باور کردن چیکار کنم من؟ از راستی تو میخوای که با تو باور کنم اجری؟ میخواهم البته. شد تمام. کنی من کمی فکر کنم که تو چی باید کنی؟ تمام فکر کن. کنی بینم چیکار کرده میتوانی؟ فکر دارد. یافتم. تو حاضر با مناره مسجد میبروی؟ برآمدی ها؟ در حقیقت از اونجا طور صدا میدهی که همه محله داند که مرا دوست میداری. ای در نزد همه شرمنده میشویم. تمام داد میزنم. ولی شرطی دارم هجری. گوهر بخشت هم باید شنود که مرا دوست میداری. چی شد هجری؟ چرا خاموش شدی؟ تو مرا دوست نمیداری. رو از اینجا. رفتیم پسرم. وقتت با آخر رسید. رفتیم کنی رفتیم بیو رفتیم. مایلش سنم. با منوره برآمده به همه اعلان میکنم که تو رو دوست میدارم. در حقیقت؟ در حقیقت. تو نشنوم باور نمیکنم. بیا بشنو. رفتیم. خیز رفتیم.
نه سانم بیمار هستی نه آخر سانم نرو بیمار هستی آخر سانم ببین آخر مرا گوش نمیکند سانم نرو بیمار هستی دخترم. چی میگوی همکار؟ در آنجا نخواستم که دیگرها به وهم آیند، اما این آدم کرتکلس است. شاید یگان نفر دیگر باشد. چخله که گفتی در دستمان دلیل کافی نیست. آخر بجز کرتکلس کی میتواند باشد؟ کرتکلس اکه اونالی جونا مر کرد. یک نفر پلیس کشت. حتما انتقام او را میگیریم. من هیچ کس را نکشتم. سلاح جنایتی را پیدا نکردیم. اگر کیلس زنده باشد هم برای او را محبس کردن دلیلی نداریم. چه ها گفته ایستاده؟ چه خیلی دلیل؟ فراموش کردی کمیسر لوین با چشمان خودش دیده است. تسلیم شو به شرف. اونر بیعقلی نکن، رها کن روان، من گناه ندارم. اونر من نپراندم لئین. اگر وای کرتکلس باشد برای انگشترین برمیگردد. درست میگویی. با دختر چیزی نشده باید انگشترین را از او گیریم. کیلس شاید به او ضرر رساند. ما اولی نمردم. تو با ماشین رو من میآیم. گپ نیست. کاری دختر زود باشه، دیر شد کافه رو رفته شدن لازم. بله امروز این خیلی شد. بله این هفته کمی کار زیاد است. با فکر من در حال باید رویم. از اون کلچه خنده کرده بودی باز کنیم امروز بسیار بولذت اومده بود. بله بسیار بولذت میشود. بله بسیار بولذت. خانم زینب یک ثانیه میتونیم صحبت کنیم؟ خیر این خیلی باشد ما میرویم دخترها. رفتیم. در کافه و میخونیم زینب جان. بله میتونیم صحبت کنیم. زینب یک ثانیه تمام شد. چی؟ برای کار. یک دقیقه باید از تو آن انگشترین را گیرم. کدام انگشترین رو؟ انگشترین نامزدی زهرا شنلی را باید از دست تو گیرم. چرا میگرفته ای؟ چون که این دلیل یگانه است. دلیلی چی؟ اگر کیلس زنده باشد برای دستگیر کردنش به این احتیاج دارم. مرا ببخش، این آخرین خاطره دخترم که من است. به هیچ کس نمیدهم. خواهش نکردم. در حال آن انگشترین را به من بده. ندیهم چیکار میکنی؟ کنه بده این را. نمیدیم آخر. زینب انگشترین را بده. بگیر. رهایم کن آخر. سرده گفتم. زینب انگشترین را بده گفته ایستادم. زینب بده گفتم. کمیسر مراد زینب آوازی کردن نمیتواند. نجات بده او رو. آوازی رو نمیتواند؟ بیا کمکت کنم. بیا. چی؟ آوازی کردن نمیتواند؟ این دختر چیکار میکنی؟ بیا برارم تو رو. ملیس زینب آوازی کردن نمیتواند. چی گپ است؟ دخترم نجات ده او را. یاریش کن غرق نشود.
زینب بیا اینجا. زینب دستت رو با من. زینب جان دستت رو ده. زینب دستت رو با من ده. دستت رو با من ده. ای ماهی سرش میبکش. برونت از اون. شما چی کار کردید؟ یاری تاجیلی رو جغزنید. یاری تاجیلی. ای واه نفس نمیگیره. چیکار میکنیم؟ هیچ چیز نشده است. آرام شوید. هیچ چیز نشده است آخر. چی خیلی هیچ چیز نشده است. چی خیلی افتیدید؟ آخر اینجا پایم لغ شد و افتیدیم. برود زود بابای هوای سونی بیته. کی میموند؟ بوسه بوسه دی هم؟ نفسی سونی بیده. کمی سرمورد شما این کارها رو خوب آموختید. آخر نجات بدهید زینب رو. نه من نمیتوانم. من نمیکنم. چی خیلی نمیکنی آخر؟ اگر تو نکنی من نکنم. یا خدایا زینب میمیرد. به شرم از هوش رفته است. انگشترین را گیرم. این بدبخت کجا شید؟ چی گپ اینجا؟ تو چیکار کرده ایستاده ای؟ حالا ببینی تو رو به سود میدهم. چیکار کرده ایستاده ای؟ تو پلیس رو زدی میفهمی؟ غریب غرق میشدم. بس که هات بیا بریمی. زینب جان تو خوب هستی؟ دختر از هوش رفته بود. پدرت مجبور کرد که نفسی صنعی دی. هم چیکار میکردم؟ مراد بس که سر وایرونه که چخل نفسی صنعی دیونه. حیوان متر 10 بار گفته که هم دختر را گرفتنی. مدام معقوله نمیفهمی. چیکار کردم زبید؟ متر نپرسیده بودم که هم دختر معقول تو کنی. ولی من هم به تو نگفته بودم که خوشم نمی آید. خچی بعد دوی میبینید که قفم دختر میگردی. من هم گویا او رو بسیار میخواستم. برای انگشترین رفتم. ندانسته گپ نزن. انگشترین در گجوی بعد گرفتن نتوانستم. چیکار کنم؟ تو رفته گیر کنی بینم. بس که نور نمیگه پاتا. برای شیم کسون تعلیش کن بیا. ما باید قاتل کمیسر اون رو پیدا کنیم. پیش درا. خدا لعنت کند. رفتیم. کمیسری بیروی این انگشترین رو به تو داده که الان رو به تو میدهم مگر؟ خاله جان از این میمون خلاص شدیم. اکنون رفته یک کرته عروسی ببینیم. میبینیم دخترم میبینیم. آخر شما خوب هستید. چه خیلی کرته عروسی است برای خدا. مادر شما چی ها میگوییم؟ مرا سوختی سوزاندی خاکسترم کردی. آسیا زود باش رفتیم. و خیر است گونه چی شد؟ پسرت هجری به بالای مناره مسجد برآمده است. آخه در بالای مناره چیکار میکنه؟ قوه برق خاموش شده است. ایوجا از آن میته چی؟ نه آسیا پسرت از بالای مناره به تمام محله سنم را دوست میدارم میگوید. چی؟ تو چی میگوی؟ تو چی گفتنت را خودت میدونی؟ از زیبا سنمی ترکیه شنیدم. وای چه بلا به سرمان اومد. خاله اگر این راست باشد من باید هجری رو پرانم. دخترم چه خیلی میپرانی. اویست اولی رویم کار فهمیم. رفتیم. خاله چی گپ شده باشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خدای مهربان به من کمک بکن. 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1 جماعتی عزیز صدا بر اومد. دقت مردمی عزیزی محلم، من با اینجا به خاطر یک چیز مهم رو اعلام کردن برآمدم. شما رو برای اعلام کردن در حولی مسجد منتظر هستم. دقت جماعتی عزیز، شما رو برای اعلام کردن در صحنه مسجد منتظر هستم. یا خدایا این حالی ما رو ببین. جماعتی عزیز بیایید، بفرمایید جماعتی عزیز. آمده ایستادم. جماعت عزیز کمتر زودتر حرکت کنید. بچم
در اون بالای مناره چی میکنی؟ حاضی وقتی از اون نیستی کو فرو مردمی محله جمع شوید. هجری مرد باشی که خود پرتو مرد حقیقی هم خیلی میشه پرتو درد عشق رو دیدی جوره؟ دیدی چه خیلی کارها رو میکنم برای عشق. جماعتی عزیز مرحمت. جماعت عزیز بیایید. او چیکار میکند؟ چرا اونجا برآمده است؟ محترم جماعت صفا رو راست کنید، بینتون خالی نماند. شیطان در بینتون میدروید. ایست هجری ایست. اول همون گوهره بخشت هم اوید بعدن اعلان میکنی که مرا دوست میداری. بچم نگو صاف با او دختر دوست داشتن تا نگو. میمونی جادوگر، تو جادو کردی که هجری با بالای منوره برایت ها؟ گوش کن دیوانه، کمتر پس خواهی دید که چی خیلی جادو کردم. بارو بندت رو جمع کرده کمی پس از اینجا میروی. منتظر شو. هجری بگو. ماشاءالله در نماز همین قدر آدم نمیآید. بسم الله. جماعتی عزیز، برادران و خواهران، جماعتی مسلمین، امر معروف امروزه. سنم شرمندم کردی. من چی ها گفته استادم؟ کنی هجری؟ کنی بگوی؟ تمام ایده چه میگویم. اگر بگویی تو رو از منوره میپرتایم. چی گپ است اینجا؟ اکا هجری عشقی که بسنم دارد اعلان میکند. هجری چی خیلی تو آدمی رمانتیک هستی. من هم با مناره برآمده عشقی که با سیرم جانم دارم اعلان میکنم. آمو خجیب خودت میدونی که امو دختر پسله داره. سر دکار فرما چی گفت استی؟ میپرانمونی بدبخت. یک کاری میکنی اکی کنون؟ باشد به این هم او در دل من پرانده است. بگوی آخر هجری منتظر چی هستی؟ بهوده حوث نخور میمون. هجری تو رو نه نامی مرا اعلان میکند و مرا دوست میدارد. برادران همدین من، دلهای ما را با یکدیگر تنها و تنها خداوند گرم میکند. عشق خودش یک حسیات بزرگ است. خدا از این عشق بزرگ به من هم نصیب گردانید. این دل مرا با یک بنده‌اش مایل گردانید. جماعتی عزیز، من میخواهم که به شما یک چیزی مهم را برسانم. انیخترش یک نافهمی را اصلاح کردن میخواهم. من سیرم دیوانه را دوست میدارم و میخواهم که تمام دنیا این را داند. وای مگر این زیبا صنم ترکیه را دوست نمیداشت؟ چه؟ سیرم دیوانه را دوست میداری؟ یعنی چه؟ مادر جان شد دخترم آرام شد. تو چرا حیران شدی میمونی جادوگر؟ هجری آخر تو رو نه مرا دوست میدارد. با تو گفته بودم کنی پدر و مادرت را گیر و رو از اینجا رو. او حاضر چه گفت؟ اکا با خودم هم حیران شدم. میگه سیرم دیوانه دوست میدارم. آخر هجری تو این را چه خیلی با من کردی؟ اکا خطا دست بگی هر چی آید بر سری کنعانی بدبخت بگذرد. تیاری توی بینه من هجری اکنون ناموسی من میباشد. چیل شب و روز توی میکنم. مادر جان چی ها میگوید؟ سنم دیدی قدیر از اول دخترمان رو هیچ دوست نمیداشت است. باز دخترمان رو گریان کرد. سنم تو دختری مرا چخیل گریان کردی؟ اعلان کردم دلم سبک شد. سنم در کجا است؟ سنم مایده چم در کجا هستی؟ هجری با تو هیچ نمیده بد هیچ. اکای جوهر چی گپ شد؟ بسیار حیران هستم هجری. چخیل این را با اون دختر رو دیدی؟ با خدا اکای رج من مجبور هستم که اون دختر رو دوست دارم. من سنم رو تو چه خیلی گم میدنی ها هجری؟ چرا این خیلی گم میدنی ها؟ این گپ ها با تو میزه بد مگر؟ این خودش حق بنده رو خوردن است نمیدونی مگر تو پسرم ها؟ یا خدایا رفته میرک. اکای یا خدایا چی شد آخیر؟ البته از مناره عشق رو اعلان کردن جایز نیست. ناراحت شد مردم. بچه‌می وای بچم کو دست
مامچک تبریک میکنم ای همه قرار درست برآوردی بچم تو شیرین نانی تو یختایی تو بچه مایی رنگ خط بیهد جانم زنی آی هجری مجبور نبودی که دوست داشتنی مرا به همه محله بگوییم و خودم میگفتی کافی بود مرا شرمنده کردی چی؟ بهترین سلسله فیلم های ترکی هدایت عشق و نفرت زخم دل و مانند اینها را این چنین ویدیوهای جالب را با صفتی بلند می توانید از یوتیوب کانال شهناز مدیا تماشا نمایید. با کانال شهناز مدیا ابونه شوید و از ویدیوهای نو با خبر باشید. با فکر تو هم مقصد کار همین نیست؟ کلتکلس در اصل قهرمان است. زهرا باشد دختر نخابدار. فانتزیای بای داشته ای؟ تمام قبول میکنم، این فکری من است و برای این رو اثبات کردن تو حال یگان دلیل نداریم، اما پیدا میشود. یگانه دلیلی که در دستمون است هر دو اینها از پس اژدهار بدبخت میگردند. سوال به میان میاد که هر دو این چرا از پس اژدهار میگردند؟ من تنها با یک چیز باوری دارم، میدونی؟ دین شب آدمی در قبرستان بوده، انیق کرتکلس بود. سردارم مدیر شما رو میپرسد. مرا؟ همکار با چخچخ میکنی. اکه چیله رحیم چی گپ شده باشه؟ نمیدونم. یک دیپلمات تاجر مهم برای سازشنامه تجارتی مهمی را امضا کردن به استانبول می آید. گروه نمیخواهد که سازشنامه امضا شود، میخواهد که برای کشتن دیپلمات نقشه بکشد. اگر پگاه اون قهرمان رو برایم برآید او را میکشم. با تو صحبت کرده بودیم، گروه او را زنده میخواهد. پروا ندارم. ای باور کن حیران میشوی. چی شد همکار؟ یک دو آدم دولتی می اومده است میگه که امروز شما محافظت میکنین. آخر باید ما کرتکلس رو دستگیر کنین. همین خودش دو روز پس ما رو میپرسه که کرتکلس رو دستگیر کردید یا نه. پرونده به عهده من، تو پروا نکن. خیر باز میبینیم. مراد کمیسر، وظیفه بسیار مخفی تو چی باشد؟ هیچ فکر نمی کنم که اژدهار باشد. به خدا من صنم رو دوست می‌دارم گفتم. چی خیل می‌شود این کار؟ اکا من اونجا بودم، با گوش‌های خودم شنیدم.
من سیرم این دیوانه رو دوست میدارم گفتی. یا خدایا من نگفتم آخر. من سنم رو دوست میدارم. دامن حجمی این گفتت حقیقت دارد. هیچ باورم نمیآید. آخر اکنون کیلت با زنده بوده است نه خود. بله زینب او را با چشمانش دیده است. آن فریبگری ساختکار در بالای مزار دخترم زهرا بوده است. توف بکردم خدا، در مزارم آدم را راحت نمیگذارند. دیدی آخر کجا رفت؟ ندارم. خوش آمدی اکی کنون. من خوش آمدم ولی این کاری کرده ای تو خوب شد مگر ها؟ چی شد؟ آخر تو سنم رو دوست نمی داشتی؟ من سنم رو دوست می دارم اکی کنون. پس چرا با بالای من را برآمده فریاد زده گفتی که سیرم رو دوست می دارم؟ اکی کنون خطا شده است. من سنم رو دوست می دارم. چه خیل خطا آخر؟ چه خیل خطا؟ همه این محله درباره این گپ زده ایستاده است. باز مادرت دعوتنامه توی رو تقسیم کرده ایستاده است. اکنون من از این مشکلی چه خیلی برایم اکی کنون. هجری تو اکنون سیرم رو دوست نمی داری؟ دوست نمی دارم اکی کنون. باید را بر وقتر نگفتی هجری قریب بود که دلم میزد میمردم. چرا تنجس اکی کنون؟ اکی کنون من اکنون دلی سنم رو چه خیلی به دست میورم. هجری آن کار آسان است به عهده من سپار. من هر دویتان را در یک دل جای میکنم. ای جانی من، شیر بچه من. قول بیده، قسم خور. چه خیل قسم هجری؟ چه خیل قول؟ گپی ما خودش قول است. ای خدای خدا، باز قسم میخوردم. خدا از شما راضی باشد اکا جانم. انشالله میشود. ای مرک چیکار کرده ایستاده ای؟ اگر کانون دیوانه فهمد که پولها رو گرفته ایم هر دویمون رو پویس میکند. نه میفهمد. نیم ساعت پس پولها را برده در جاش میمونیم. در آخر این 10 میلیون اکای شوکت 40 میلیون میکنه. در آخر ها یکی پولها رو از دست دهیم چی؟ تو گپا نمیفهمی ها؟ تا وقتی که ما در کانون دیوانه کار میکنیم از می دختر شما میتیه یگان کار کرده باید ما خود ما شیف شویم. بیدار شو. هم به سر ما یگان بلا بیایه کلتکیلس آمده ما رو نجات میدیه. راحت باش. تو رو نجات میدهد و ما رو میکشد. تو زیغ نشو. من در سر قولت آمده فاتحه میخونم. گوش کن. پیش یک کازینو در آمده باید ما تو رد کنیم. فهمیدی؟ برکتی بازی دیگه میشود. ایسی رو اصول من. نه ترس. آن انگشترین را چه خیلی میگیرم ها؟ دقت در محله زرافشان از مکان قماربازان خبردار شده. شد من میروم. انا ایره بلندی تقدیر میگم. ای با چه خطه به دست بگی. چه کدی؟ جمع که پولو را. تشکر برای بازی. ما اکنون میخیزیم. همی خیلی خیستیم. سامی بیشی جوته 5-6 میلیون دیگه کار کنیم با میریم. سعید احمد بکش.
бача ҳамаи сумҳоро гузоштӣ? Тигрорум, ман медунам. Ин албаттаму мебарем. Тизу карол дорам ина. дасти мо бисёр зур омадааст. эво шӯхӣ шӯхӣ эва мо мурдем. намурдем, зиндаем. саросема наша. ҳазрату, ина калитои бентли. исто бародар, ту кисти? куҷо меравӣ? назди раҳими сварчик меравам. куҷо? бало занад. бародар чӣ шуд? ба худо мо мошина наметунам. илтимос бародару пул мула ҳамаша бигирем ошно шаванд. мошина нагирем ки канон мора худо наметун мошина. мо танҳо як мошин дорем. агар инро бигирим баъд мо чӣ хел мегардем? акай муҷинҷала ба худо худо дафта мошин дори находам. я мошини моро бигири. илтимос бисёр гап назанед. калидро диҳед. калидро гузор ба болои пис. ана калидро гузоштем. моро накушед. самим балок бизанад. самим намон мошина ки канон мекушад. канон пурсама мегӯм ки самим мон мошина. шавкат, боз қиморбозӣ ҳа? خدا به شما میگم مردکای داشتگی هم مو بکشید. اینجا چیکار میکنید ها؟ تو کی هستی باز؟ به من گفتند که اینجا بازی کلان است. خواستم بختم رو بسنجم. کمیسر مراد برای نجات دادن ما اومده است. نجات میتیا. این بچه اوچته یا نجات میتیا راست ترمال میبرن. حالا بی دیر مانده برادر. امروزه بازی تمام شد. تا من تمام نگویم هیچ چیز تمام نمیشود. بجا شو. مرکز در مکان حادثه هستم. آماده اینها را برید. فهمیدم سردار. علاقه تمام. کانی بجایت گذر. سمی؟ تورات فایدمون کرد. کمیسرم شوکت و سمی خاک پایتان شود. اولا برای ما رو نجات دادن از شما منت داریم کمیسرم. بعداً با بیعقلی نکنی ما و سمیرم بر زندانی کنی. درست. شوکت باز قمار بازی کردی ها؟ باز قمار بازی کردی. این چندم بار است؟ این چندم بار است ها؟ چخیل چندم بار مراد کمیسر؟ این یکم بار است. شوکت با من در باره قمار گپ نزن. از راستی که سرم حالا بسیار ویران است. خدا جزایت را دهد. تو دیگر اصلاح نمیشوی. کیرک جون وضعیت بسیار متشنج است. به خدا یاردم نکنی میکشم. وای شوکت تو مگر با من فایده میاری که با میزی قمار میشی؟ به خدا همین مراتب آخرین بار. آخرین. بس کن شوکت. از برای خدا بس کن. برای نجات تو من چیها کردم. همچون امام اومده آدمان را خانه کردم. موشزن شده بعد این برآمده موش خوردم. من دیگر چیکار کنم؟ اما تو هیچ با عقل نمیشه. برادرم باز به خاطرم اومد. پلهایتان را برگردانده گیرید. یعنی ما رو حاضر به امنیت نمیبرید کمیسر؟ خاموش باش. پلهایی که از کنعان دیوانه گرفتید باز پس گردانید. بخشش کمیسر ولی شما از کجا میدونید که این پلهای کنعانی دیوانه است؟ دیگر از کی میگرفتید ها؟ البته از کنعان دیوانه. راست میگی بخدا ما دیگه کی میگیریم؟ اخی با شما پولا رو جمع کنیم. سمی یاردم کو جمعش کنیم. بگی این 100 میلیون جمعش کنیم. شد ایستید. پلهای خودتان را گیرید.
زیادش حرام است.